گفته بود که حضرت انداختن توی سیاهچالی که نه سر داره نه ته، تا بتونن به این بهانت ابدالده مسلمان جماعت رو بچافن. بعدش هم آقا یه حکایتی هم خودش ساخته بود. آقا میگفت یه شبی که 100,000 زوار از تمام مملکت جمع شده بودن دور چاه، همه شنبه دست گریه میکردن، حضرت دلشون به رحم آمد، از چاه آمدن بیرون بهشان ظهور بکنن. متولیا و چماغدارا امامو برگرداندن توی چاه که حالا چه وقت ظهوره. گفتن آقا قربانت بریم، این همه سال ظهور نکردی، حالا که کار جمکران ما گرفته پای زواری طرفا وا شده، شما ناغافل میخواین ظهور بفرمایید. ما اینجا سرمایه ریختیم، جاده کشیدیم، چراغان کردیم، هتل زدیم، حالا شما این چاهو ول کنی برید، سرمایه و ضرر ما رو کی میده؟ گفته بود